سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 8 علامت غیرعادی که نشان دهنده بیماری قلبیه ویدیو رو با شما در میون بذاریم. آگاهی از این شاخص‌ها برای انجام پیشگیرانه و جلوگیری از بدتر شدن وضعیت بسیار مهمه. این باور رایج که بیماری قلبی همیشه علائم آشکاری داره تا حدودی نادرسته. در واقع علائمی مانند التهاب خاموش، استرس ناشناخته و بهداشت نامناسب دهان همگی میتونه در ایجاد بیماری قلبی نقش داشته باشند. برخلاف تصور رایج، فقط افراد مسن یا کسانی که سبک زندگی ناسالم دارند در معرض خطر بیماری قلبی نیستند. شرایطی مانند آپنه خواب، استرس روانی و مزمن و نادیده گرفتن سلامت دندان در میان سایر موارد نیز میتونه تأثیر قابل توجهی داشته باشه. اگه نگران مشکلات ظریف قلبی هستید، تماشای این ویدیو رو تا انتها ادامه بدید. همچنین تغییرات اساسی سبک زندگی و اقدامات پزشکی رو برای افزایش سلامت قلب و جلوگیری از آسیب بیشتر مورد بحث قرار خواهیم داد. بریم به سراغ اولین علائم که باید مراقب آن بود و اون تورم درد در ساق پاهاست که میتونه نشان دهنده بیماری شریان محیطی باشه و اغلب با آسیب قلبی مرتبطه. این وضعیت زمانی رخ میده که شریان‌های پا باریک یا مسدود میشن و در نتیجه جریان خون کاهش پیدا میکنه. تشخیص زود به هنگام این علامت بسیار مهمه، چون میتونه نشان دهنده بیماری قلبی عروقی جدی باشه. مانند بیماری قلبی، اگه پاهای شما متورم بشه و مخصوصاً پس از راه رفتن یا بالا رفتن از پله‌ها احساس درد بکنید، بیماری شریان محیطی اغلب با تصلب شرايين مرتبطه. این وضعیتیه که در اون پلاک در شریان‌ها جمع میشن. برای جلوگیری از مشکلات بیشتر توصیه میشه سبک زندگی خودتون رو با ورزش مرتب، اتخاذ یک رژیم غذایی سالم برای قلب، همینطور ترک سیگار و مراجعه به یک متخصص و مراقبت‌های بهداشتی انجام بدید. به یاد داشته باشید شناخت و رسیدگی به این علائم اولیه به حفظ سلامت قلب شما کمک شایانی میکنه. اکنون میرسیم به دومین علائم که اختلال نعوزه که گاهی نادیده گرفته میشه و میتونه نشانه اولی این بیماری قلبی باشه. در واقع این مشکل بیشتر از یک ناراحتی شخصیه و در واقع یک مشکل جدی برای سلامتی محسوب میشه. اختلال نعوز زمانی رخ میده که خون کافی به آلت تناسلی وجود نداشته باشه و اغلب به دلیل مشکلات قلب عروقی و زمینه‌ای و مانند گرفتگی عروق یا بیماری قلبی به وجود میاد. لازمه بدونید که همون فرآیندهایی که باعث بیماری قلبی میشه میتونه بر رگ‌های خونی در سراسر بدن از جمله رگ‌های منتهی به اندام‌های جنسی تأثیر بذاره. اگه از این مشکل رنج میبرید، نه تنها بر سلامت جنسی بلکه بر سلامت قلب شما نیز تأثیر منفی میذاره. برای درمان این مشکل توجه به عوامل سبک زندگی، مشاوره پزشکی و مدیریت سایر خطرات بیماری قلبی ضروریه. حال بیایید به علل سوم توجه کنیم، خونریزی لثه است که شاید در نظر اول بی‌ضرر به نظر برسه، اما میتونه نشانه ظریف از بیماری قلبی باشه. بیماری لثه همچنین به عنوان پریودنتیت هم شناخته میشه. اغلب با سلامت قلب و عروق همراهه و تصور میشه که این واکنش التهابی خطر بیماری قلبی رو افزایش بده. در این وضعیت باکتری های لثه ها ملتهب میشن و وارد جریان خون شده و با ایجاد پلاک در شریان ها به سلامت قلب آسیب میرسونن. مراقبت از سلامت دهان و دندان برای پیشگیری از این مشکلات بسیار حیاتیه. میرسیم به نشانه چهارم که اغلب با وجود ارتباط احتمالی اون با کاهش عملکرد قلب نادیده گرفته میشه و بدون هیچ دلیل قابل شناسایی مانند سرماخوردگی یا آلرژی و یا گرفتگی صدا رو تجربه میکنن. همچنین علائمی مانند تنگی نفس یا خستگی در شخص به وجود میاد و توصیه میشه که در این جور مواقع با یک متخصص مراقبت‌های بهداشتی مشورت کنید. تشخیص زود به هنگام و درمان مشکل قلبی میتونه نقش مهمی در حفظ سلامت و تندرستی طولانی مدت داشته باشه. حالا اجازه بدید به نشانه پنجم، یعنی از دست دادن هوشیاری یا غش اشاره کنیم که میتونه نشانه نگران کننده‌ای از بیماری قلبی باشه. غش زمانی اتفاق میفته که مغز موقتاً فاقد خون کافی باشه.
احتمالاً به دلیل ضربان قلب نامنظم یا انقباض در گردش خون به وجود میاد، به ویژه اگه غش ناگهانی و بدون علائم هشدار دهنده اتفاق بیفته که میتونه بسیار نگران کننده باشه. اگرچه غش میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، اما اپیزودهای مکرر یا همراه با درد قفسه سینه یا تنگی نفس باید سریعاً به مراقبت‌های فوری پزشکی دسترسی داشته باشید. مداخله زود هنگام میتونه به پیشگیری از حوادث قلبی شدیدتر کمک کنه. میرسیم به نشانه ششم که تعریق یا عرق ناگهانی بیش از حده که میتونه به عنوان یک شاخص مهم از یک بیماری قلبی جدی باشه. تعریق زیاد یا عرق زیاد غیرمنتظره به ویژه زمانی که فعال نیستید ممکنه نشانه حمله قلبی یا سایر مشکلات مهم قلبی باشه. این تعریق زمانی اتفاق میفته که بدن به سیگنال های استرس ساطع شده از قلب ناقص واکنش نشان میده و این ممکنه با علائمی مانند درد قفسه سینه، فشار یا تنگی نفس همراه باشه. اگه عرق و یا تعریق ناگهانی بدون دلیل در بدن رخ بده، به خصوص اگه شدید باشه، با سایر مشکلات مربوط به قلب مرتبطه. در اینجور موارد باید سریعاً کمک‌های فوری پزشکی رو دریافت کنید. به طور بالقوه این کمک‌ها میتونه جان شخص رو نجات بده. میرسیم به علامت هفتم. اضطراب طولانی مدته که نه تنها بر سلامت روان تأثیر میذاره، بلکه میتونه به عنوان شاخصی از مشکلات قلبی نیز عمل بکنه. اضطراب میتونه با تأثیر بر ضربان قلب و جریان خون به صورت فیزیکی هم ظاهر بشه. میرسیم به نشانه هشتم، کاهش تحمل ورزشه که یک شاخص مهمه و نباید اونو نادیده بگیرید، زیرا به طور بالقوه میتونه به معنای آسیب قلبی باشه. این کاهش ناگهانی در توانایی شرکت در فعالیت‌های بدنی همراه با احساس خستگی در حین یا بعد از ورزش، تنگی نفس یا سفتی قفسه سینه ممکنه نشان دهنده مشکلات قلبی عروقی باشه. این مشکل در رساندن خون و اکسیژن به عضلات میتونه بیماری قلبی یا انسداد شریان‌ها رو به همراه داشته باشه. اگه تغییر قابل توجهی در ورزش شما به وجود اومده، توصیه میشه به سرعت با یک متخصص مراقبت‌های بهداشتی مشورت کنید. اکنون که شاخصهای آسیب احتمالی قلبی رو مورد بحث قرار دادیم، اجازه بدید قدم‌های مهمی رو که میتونه برای بهبود سلامت قلب و جلوگیری از آسیب‌های بیشتر انجام بررسی کنیم. همینطور به یاد داشته باشید هیچ وقت برای انجام دادن آزمایش‌های قلبی دیر نمی باشه و حتی اقدامات کوچک میتونه به بهبود قابل توجهی در سلامت قلب و عروق منجر بشه. سعی کنید بر رژیم غذایی خودتون تمرکز پیدا کنید و محدود کردن مصرف چربی‌های اشباع شده، چربی‌های ترانس و غذاهای کلسترول رو بسیار محدود کنید. در عوض یک رژیم غذایی غنی از غلات کامل، میوه‌ها، سبزیجات و ماهی‌های چرب مانند سالمون یا ماهی خالمخالی رو انتخاب کنید که حاوی اسیدهای چرب امگا 3 برای سلامت قلب هستند. علاوه بر این، برای کنترل فشار خون مصرف نمک رو محدود کنید و برای جلوگیری از افزایش وزن بیش از حد و دیابت که هر دو به قلب فشار میاره، مصرف قند رو کم و یا قطع کنید و به جای آن از میوه‌های کم قند استفاده کنید. فعالیت بدنی به مانند غذا خوردن مهمه. سعی کنید حداقل 150 دقیقه ورزش هوازی متوسط یا 75 دقیقه فعالیت شدید در هفته رو هدف خود قرار بدید. ورزش منظم نه تنها به حفظ سلامت سالم وزن کمک میکنه، بلکه استرس رو کاهش میده و عملکرد مایچه‌های قلب رو بهبود میبخشه. نظارت و حفظ فشار خون مناسب، سطح کلسترول و سطح دیابت ضروری میباشه. معاینات منظم و پیروی از داروهای توصیه شده میتونه به طور مؤثری این عوامل رو کنترل بکنه و به طور قابل توجهی خطر بیماری قلبی رو کاهش بده. در انتها بسیار مهمه که اهمیت این اقدامات رو دست کم نگیرید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. و خوشحال میشیم که اگه تجربه‌ای در این مورد دارید در قسمت کامنت برای ما بنویسید. همچنین گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.